اولین کسانی که فکر کردن فسیل موجودات رو، استخوان‌های حیوانات رو بیایم معرض نمایش عموم بذاریم کیا بودن و توی ذهنشون چی میگذشت. ما امروز اینجا هستیم در یکی از معروفترین موزه‌های تاریخ طبیعی جهان در لندن تا استخوان‌ها، بازمانده‌های حیوانات بزرگی نظیر نهنگ و وال و همچنین دایناسورها رو با همدیگه ببینیم و همچنین مروری بکنیم بر تاریخچه تأسیس این موزه و همچنین انسانی که در تأسیس و شکل‌گیری این موزه بسیار تاثیرگذار بود. پس با ما همراه باشید. موزه تاریخ طبیعی لندن برای اولین بار در 18 آوریل 1881 به شکل کنونی افتتاح شد، اما منشأ اون به سال 1753 و شخص سر هانس اسلون، پزشک و کلکسیونر معروف بریتانیایی برمیگرده. اسلون به عنوان یک پزشک از طبقات اجتماعی بالا این امکان رو داشت که به دنیا سفر کنه و او در این مسیر نمونه‌های تاریخ طبیعی و آثار فرهنگی بسیاری رو جمع‌آوری کرد. پس از مرگ اسلون در سال 1753 وصیت‌نامه او به پارلمان بریتانیا این امکان رو داد که مجموعه او رو که شامل بیش از 71,000 شیء ارزشمند بود به قیمت 20,000 پوند خریداری کنه. قیمتی که بسیار کمتر از ارزش تخمینی این مجموعه در اون سالها بود. دولت با خرید مجموعه اسلون موافقت کرد و سپس موزه بریتانیا رو ساخت تا این اشیاء رو در معرض دید عموم قرار بده. اما قصه موزه تاریخ طبیعی لندن اگرچه با سر هانس اسلون آغاز شد، اما با سر ریچارد اوون بود که به اوج شهرت خودش رسید. در سال 1856 بود که سر ریچارد اوون، دانشمند علوم طبیعی، پست خودش رو به عنوان متصدی موزه هانتریان ترک کرد و مسئولیت مجموعه تاریخ طبیعی موزه بریتانیا رو بر عهده گرفت. اسم سر ریچارد اوون در حوزه علوم طبیعی بسیار معروفه، چرا که عنوان دایناسور رو برای موجودات عظیم‌الجثه‌ای که استخوان‌هاشون از سالیان گذشته به جا مونده بود رو اولین بار سر ریچارد اوون به اونها داد. او در ابتدا که مسئولیت موزه تاریخ طبیعی رو به عهده گرفت، از کمبود فضا برای مجموعه‌ای از نمونه‌های تاریخ طبیعی در حال رشد خودش به شدت ناراضی بود و هیئت امنای موزه بریتانیا رو متقاعد کرد که برای نگهداری این گنجینه‌های ملی به ساختمان جداگانه‌ای نیازه. و اینطوری بود که در سال 1864 فرانسیس فوک، معمار تالار معروف رویال آلبرت هال و بخش‌هایی از موزه ویکتوریا و آلبرت، برنده مسابقه طراحی موزه تاریخ طبیعی شد. زمانی که او یک سال بعد به طور غیرمنتظره درگذشت، آلفرد واترهاوس که نسبتاً ناشناخته بود مدیریت این پروژه رو بر عهده گرفت و طرح جدیدی برای سایت موزه تاریخ طبیعی ارائه کرد.
ساختمان طراحی شده توسط واترهاوس برای موزه تاریخ طبیعی لندن امروزه یکی از برجسته ترین نمونه های معماری بریتانیاییه و به تنهایی یک اثر هنری تلقی میشه و یکی از نمادهای لندن به حساب. در اواسط قرن 19 موزه ها اساساً مکانهای گرون قیمتی بودند که فقط تعداد کمی از ثروتمندان امکان بازدید از اونها رو داشتند. اما اوون اصرار داشت که موزه تاریخ طبیعی باید رایگان باشه و بدین ترتیب برای همه قابل دسترس باشه. از طرف دیگه کاشفان ویکتوریایی به طور مرتب گونه‌های جدیدی از حیوانات و گیاهان عجیب غریب رو از سرتاسر امپراتوری بریتانیا کشف می‌کردند و به لندن می‌آوردند و اوون می‌خواست ساختمونی داشته باشه که به اندازه کافی بزرگ باشه تا این اکتشافات جدید رو در اون به نمایش بذاره، چیزی که اون عنوان کلیسای جامع طبیعت به اون میداد. او همچنین خواستار این بود که تزیینات موزه هم با الهام از طبیعت انجام بشه، به این معنی که جزئیات کار شده در پیکره ها، در سقف ها هم از طبیعت الهام گرفته شده باشند و واترهاوس هم این ایده رو پذیرفت و هر یک از مجسمه هایی رو که میخواست در پیکره ساختمون کار کنه اونها رو با جزئیات کامل ترسیم میکرد، به گونه‌ای که حتی از اساتید موزه میخواست تا صحت علمی نقاشی ها و مجسمه های اون رو بررسی کنند و به این ترتیب جزئیات ساختمان هم مکمل اجزای نمایش داده شده در اون نمود شده. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. ساختمان جدید موزه نزدیک به 8 سال طول کشید و انتقال مجموعه ها از موزه بریتانیا در بلومسبری کار بزرگی بود. جابجایی نمونه‌های جانورشناسی که شامل استخوان‌های نهنگی بزرگ و پستانداران تاکسیدرمی شده بزرگ بودند، در مجموع با 394 جابجایی با اسب و گاری و در طی 97 روز انجام شد. اوون مصمم بود که موزه را به بزرگترین و بهترین مؤسسه اختصاص داده شده به تاریخ طبیعی در جهان تبدیل بکنه و مجموعه های رو به رشد خودش رو در این ساختمون به نمایش بگذاره. زمانی که در سال 1883 سر ریچارد اوون از ریاست موزه تاریخ طبیعی بازنشسته شد، آرزوی او محقق شده بود و موزه تاریخ طبیعی لندن به بزرگترین مجموعه جانورشناسی و تاریخ طبیعی دنیا تبدیل شده بود. اینجا نقطه پایان بازدید ما از موزه تاریخ طبیعی لندنه. باید این نکته در نظر بگیرید که این مرور بسیار کوتاهی از بازدید چندین ساعته ما از این مجموعه بسیار بزرگ بود و امیدوارم که شخصا این فرصت رو پیدا بکنید که از این موزه بازدید بکنید. ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید و امیدوارم که در قسمت‌های بعد هم همچنان همراه ما باشید. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.